دوستان و همراهان عزیزم درود. امیدوارم هر جای دنیا که هستید شاد و سرحال باشید. چالش این هفتهمون ساخت فنره. شاید خیلیا نیاز پیدا بکنید به داشتن فنر. خب طبیعیه که ساختش با سیم کربن بالا که خاصیت فنری داشته باشه. یعنی که از کجا این سیم رو تهیه بکنیم؟ من برای ساخت این فنر از سیم استفاده کردم که تو لاستیک همه ماشینا هستش. حالا اینکه چجوری میتونیم این سیم رو از لاستیک ماشین خارج کنیم. همینطوری که میبینید دور تا دور اینو با چاقو بریدم، تمام این لاستیکا رو بریدم تا برسم به فنر. حالا اینجا خوشبختانه 4 تا فنر هستش که الان اینا رو هم درش میارم. خیلی احتیاط کنید، کار خیلی سختیه. اینقدر سیم آزاد شد، سیم با کربن بالا که مثل یه فنره. نیاز به یه میله داریم. اینجا رو باید سوراخش کنم که سیم داخلش بره. سمت میله ای هم که سوراخش کردیم رو مخروطیش میکنیم. با این گرایندری که دارم سعی میکنم اینو مخروطیش کنم. بعد از ساخت میله‌ای که یه طرفش رو سوراخ کردیم و مخروطیش کردیم، حالا نیاز داریم به نگهدارنده واسه این میلهه که 2 تا بولبرینگ هم دو سرش باشه تا بتونه به راحتی حرکت کنه. میخوام این شفت من خوب سفت با این چوب استکاک برقرار کنه. استکاکش هم حالا نمیخواد خیلی زیادم باشه ولی حداقل در حد متعارفی باشه. بنابراین 2 طرفش رو این طرف و این طرف این چوب رو با بولبرینگ و این نگهدارنده اینجا سفتش میکنم و این اضافهش رو میبرم. خب همونطور که مشاهده میکنید این دستگاه ما آماده است. شفت رو از داخل این بولبرینگ رد کردم و به اینجا رسوندم. اینجا مگه بتونید ببینید توی فیلم مشخص باشه و خیلی خوبه. آره اینجا این هم سوراخیه که سیم رو میذاریم داخلش و با سرعت خیلی کم البته شروع میکنیم به تابوندن سیم و فنر درست میشه که بهتون نشون میدم. ببینید تای این شفتم به یه دریل وصل کردم.
طبیعی که تحت فشاره و باید این اضافه شو ببرم. خیلی مراقب باشید چون زیاد بذار یه مقدار خودشو باز کنه، اصلا نگران نباشید. خب حالا باید اینو درش بیارم. با یه ابزاری این سیمی که اینجا داخل سوراخه گذاشتیم تا گاز بگیره رو بازش بکنیم. فنر ما آماده است.